امشب در 24 احتمال تخریب پدافند هوایی تأسیسات نتنز در حمله منتصب به اسرائیل. ABC نیوز میگه جنگنده‌های اسرائیلی از بیرون از ایران شلیک کردند. آنتونی بلینکن با تاکید بر تعهد آمریکا به تأمین امنیت اسرائیل گفته ایالات متحده در حمله دخالتی نداشته. روسیه هم گفته جمهوری اسلامی به دنبال تشدید تنش نیست. چقدر دروغ. ما اینجا تو شاهینشهر حداقل 4-5 بار خونمون لرزید. واکنش‌های گسترده به حمله منتصب به اسرائیل به پایگاه هشتم شکاری اصفهان. بعضی میگن ضعیف و مسخره بود، بعضی دیگه میگن ایران کوچک نمایی میکنه. خانهای جشن ارشاد 31,1403 گوشی چند نفر رو گرفتن. ادامه خشونت پلیس و بازداشت گسترده زنان مخالف حجاب در ایران. فرماندهی انتظامی کشور میگه اوضاع حجاب بهتر شده و به کارمون ادامه میدیم. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در پی حمله به پایگاهی در اصفهان، یک مقام آمریکایی به ABC نیوز گفته اسرائیل پدافند هوایی محافظ تأسیسات نتنز رو هدف قرار داده. این مقام مدعی شده بر اساس ارزیابی مقدماتی احتمالاً این سایت پدافند هوایی در نتیجه حمله اسرائیل نابود شده. در همین حال CNN در گزارشی بر اساس تصاویر ماهواره‌ای نوشته به نظر نمیرسه پایگاه هوایی اصفهان در حمله اخیر آسیب زیادی دیده باشه. بنا به این گزارش در تصاویر ماهواره‌ای که ساعت 10:18 قبل از ظهر به وقت محلی گرفته شده، حفره بزرگ یا ساختمانی که تخریب شده باشه دیده نمیشه. CNN میگه برای بررسی آسیب‌هایی مثل جای آتش‌سوزی به تصاویر بیشتری نیازه. در همین حال حساب اکس یا توییتر اینتلی تایمز با نشر تصاویری نوشته نقطه کانونی حمله اسرائیل رادار مرکزی پدافند هوایی تأسیسات هسته‌ای اصفهان بوده. اینتلی تایمز میگه برخلاف روایت جمهوری اسلامی جنگنده‌های F-35 موشک‌ها رو شلیک کردند. بهنام بن طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، اینجا در استودیو با ماست. آقای طالبلو، الان به نظر میاد جنگ روایت هاست، هم از طرف آمریکایی ها و اسرائیلی ها، هم از طرف رسانه های نزدیک به جمهوری اسلامی. ارزیابی شما چی؟ اگر بخواید یک نمره‌ای بدید، یک ارزیابی بکنید از اینکه چقدر این حمله بزرگ یا موفق بوده، چطور اون رو می‌بینید؟ بیشتر من از لحاظ فنی و سیاسی میشه گفت. خب طبیعتاً هر دفعه هر سه طرف، هم اسرائیل، هم آمریکا، هم جمهوری اسلامی ایران، نسبتاً سکوت کردن، فرصتی جالبیه واسه تحقیقات بیشتر. از لحاظ فنی اگه واقعا جنگنده‌های F-35 باشه، یعنی تونستن از این حریم هوایی نسبتاً عبور کنن، یا بر اساس خبر ABC اگر از بیرون خاک ایران شلیک کردن کدوم موشک رو فرستاده بودن؟ الزاماً JDAM بوده اگه از بیرون خاک ایران بوده. و بستگی هم داره که خب چقدر می‌خواستن یک 180 درجه یه سمبل یا یه نمونه سیاسی برخلاف حمله ایران به اسرائیل به دنیا تصور بدن. از طرف مقابل 300 و اندی موشک و پپاد و اینا به اسرائیل سعی کرده بود بزنه، ناموفق. اینا با 3 موشک تونستن یک پدافند هوایی رو که میگن حالا پدافند هوایی رادار مال تأسیسات هسته‌ای نتنز بود، چون اصفهان هم نسبتاً نزدیکی به نتنز، استان‌های مرکزی، و اونم روز تولد خود خامنه‌ای. ولی به قول شما میگن دیگه، مقامات جمهوری اسلامی هم میگفتند که تخریب‌های زیادی بوده، ولی اون چه که در عمل تصاویری که منتشر شد، چه در مورد حمله ایران به نظر میومد که خرابی‌ها محدوده، چه در مورد حمله منتصب به اسرائیل الان هم خیلی تصاویری که گویا باشه دقیقاً چه اتفاقی افتاده نیست. اتفاقاً همین پایگاه هشتم شکاری باند فرودگاهش مشترک است با پروازهای تجاری و من با یکی از مسافرانی که یکی از اعضای خانواده‌اش در اون پرواز دوحه به اصفهان بود صحبت می‌کردم، میگفتش که صدای 3 انفجار شنیدن اما دود و آتش و چیزی ندیدن در نزدیکی فرودگاه. دقیقاً. آره خیلی جالبه. مثلا اگه این در حریم این فرودگاه نباشه، خب دیگه کجا میتونست باشه؟ یادمون نره که خود اصفهان نه فقط مثلا پایگاه یه سری تأسیسات هسته‌ای، مثلا جایی که مثلا تن اورانیوم نه غلیظ میشه ولی خزانه داریشه و یه جای دیگه کانورت میشه، ولی یه کمی هم شمالتر یه پایگاه نظامی موشکی هم هست و یه سری از این رادارها کمی فاصله ندارن با سیستم‌های کنترل و سیستم‌های هدایت و سیستم‌های شلیک موشک‌های زمین به هوا. شاید هم تونستن این سیستم رو کلاً دیسیبل کنن، ولی فقط اون اینتلی تایمز یا کامرشال ساتلایت ایمیجری فقط یه بخشی از اینو در پاساشون پیدا کرده بود. از نظر
نظر سیاسی به نظرتون اسرائیلی‌ها به اون چیزی که می‌خواستن رسیدند یا برای که همین الان می‌بینیم حتی در داخل خود دولت اسرائیل هم یکی از اعضای دست راستی کابینه آقای بنگویر توییتی زده با مضمون اینکه خیلی ضعیف بود یا در واقع به شکلی تمسخر کرده. به نظر من هر چیز مثلا بیشتر بریم جلو تو بیشتر دوباره میفته تو میدون جمهوری اسلامی، یعنی اینکه اسرائیل یک ضربه عمیق‌تر و سیاسی‌تر زده بود به جمهوری اسلامی، واقعا یه پیامد سیاسی داشت. مثلا همون پسا استرایک احتمالش زیاد بود که بیشتر از تحلیلات، اتفاقا خود منم اول فکر می‌کردم که یک پهپادی چیزیه مانند اون حملات ژانویه 2022 یا فوریه 2022 یا ژانویه 2023، ولی هر چقدر مثلا زمان این ورتر میره واقعا این خبرهای بیشتری راجع به جنگندهای F-35 باشه. توییت اون آقا واقعا داره نقض میشه. توییت مربوط به که ضعیف بود. یعنی اون اعضای دست راستی کابینه رو دارم میگم. ولی در این حال میشه قبول کرد که خیلی هم قوی نبود، یعنی اون سر و صدایی که خیلی ها انتظار داشتن بکنه رو نکرد. آخه بازدارندگی چند نوع دیگه، بازدارندگی خب میتونی نشون بدی، بازدارندگی هم یک عامل عمیقاً سایکولوژیک هم داره. مثلا همون روز همون بخش پدافند هوایی راداری که وابسته مثلا به اون سایت هسته‌ایه بتونی مثلا نزدیک حریم هوایی یا شاید هم اونور مرز مثلا عبور کنی، اینا تمام یه سری سیگنالاست که ما این توانایی رو داریم ولی خودمونیم که داریم پرهیز میکنیم، خودمونیم که تصمیم نگرفتیم مثلا فراتر بریم. چون واقعا اگه اسرائیل این توانایی رو داره یا عبور کنه از این پدافند یا از دورتر از رادار این پدافند شروع کنه شلیک کردن به چنین نوع تاسیسات، واقعا پس باعث سواله که پس چرا تا به حال نزده بود اگه واقعا تهدید اینجوری بود. چقدر فکر میکنید که فشارهای آمریکا منجر به این واکنش یه نقش به نظر من شکر می‌کنم، چون سوال کلیدی واقعا اینجاست و آیا خود رژیم وقتی اون حملات گسترده موشکی و پهپادی اینا رو علیه اسرائیل هفته پیش شلیک کرده بودن، به نظر من دل بسته بودن به دو تا چیز. میگن مثلا اعتماد داشتن به کیفیت موشک‌هاشون و اینا، ولی به نظر من دل بسته بودن به این فشار عظیم سیاسی آمریکا که مثلا جلوی اسرائیل رو بگیره، مخصوصا در سال انتخابات، و یه چیز دیگه اینه که شروع کنه جمهوری اسلامی بتونه در خله تهدید کنونشنال بره سمت تهدیدهای هسته‌ای. همونطور که دیدیم 2 روز پیش فکر کنم یه اعضای سپاه اسم ایشون آقای حق طلب بود اگه اشتباه نکنم، تهدید کرده بود که ما مثلا داکترین هسته‌ایمون رو عوض کنیم. با این دو تا ابزار فکر کنم سعی کرده بود جمهوری اسلامی پاسخ نظامی اسرائیل رو کنترل کنه، ولی مدلی که بر اساس ABC و بر اساس جروسلم پست اگه این خبرها صحت داره، اسرائیل تونست بین به اصطلاح این منزلتینی بازی کنه، یک پیام سیاسی‌تر و عمیق‌تر داده بود که همون برمیگرده به همون بازدارندگی اسرائیل از لحاظ سایکولوژیکی. البته ممنونم از شما بهنام بن طالبلو، پژوهشگر در بنیاد دفاع از دموکراسی در استودیو. در ساعت گذشته واکنش‌های جهانی به حمله دیشب اسرائیل زیاد بوده، هرچند که نخست وزیر بریتانیا از اظهار نظر درباره گزارش‌های این حمله خودداری کرد. ریشی سوناک صحبت کردن بر اساس حدس و گمان رو نادرست و نامناسب خوند. در مورد مسئله دیشب، همونطور که شما میدونین این شرایط در حال تحول هست و من نمیتونم حدس و گمانی بکنم تا زمانی که ما بتونیم واقعیت‌ها چی هست. ما دنبال تایید جزئیات هستیم، با شرکای خودمون کار میکنیم. ما محکوم کردیم حمله خطرناک ایران به اسرائیل در روز شنبه و خب اسرائیل حق اینو داره که از خودش دفاع بکنه و همونطور که به شما گفتم با آقای نتانیاهو هفته گذشته، تنش به نفع کسی نیست و چیزی که ما میخوام ببینیم که آرامش برقرار بشه در منطقه. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار در بن آلمان، و میر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل‌آویو، و ما هستند. با آقای جاودانفر شروع میکنم. آیا این اون واکنشی بود که خیلی در اسرائیل انتظارش رو داشتن؟ واکنش بود، بالاخره انتظارات که حد زدن خیلی سخت بود در مورد اینکه آیا چه اسرائیل چه واکنشی نشان خواهد داد، ولی برای اسرائیل در حال حاضر چیزهایی رو که بایستی فکر میکردیم در نظر بگیره در نظر گرفت. که ملاحظات دولت آقای جو بایدن بود
که ایشون در حال حاضر جنگ نمیخواد و آقای جو بایدن یکی از بهترین دوستایی هستش که اسرائیل داشته در کاخ سفید. یکی ملاحظات اردن و عربستان بود که اونها هم جنگ نمیخواستن. در این حال اسرائیل خودش یک اولویت هایی داشت که از اونها این بود که به جمهوری اسلامی اجازه نده که خط قرمز بکشه براش. یکی از دلایلی جمهوری اسلامی اول این هفته به اسرائیل با 330 تا پهپاد و موشک به اسرائیل حمله کرد این بود که خط قرمز بکشه، از این به بعد اگر اسرائیل به تأسیسات یا افراد نظامی حکومت حمله بکنه، جمهوری اسلامی ایران مستقیما به اسرائیل حمله خواهد کرد. خب آقای جعفر، از کجا میدونیم این رو؟ از کجا مشخص هستش که اسرائیل از این به بعد باز هم در سوریه دست به اقدامات این چنینی بزنه؟ خود این نمیتونه معادله رو عوض بکنه، زمین بازی رو عوض بکنه، چه در سوریه، چه حتی الان گروه‌های نیابتی ایران میبینیم در همین 2-3 روز گذشته حزب الله خیلی به نظر میاد توان بیشتری داره حمله میکنه. اگه اخبار امروز درست باشه، اسرائیل همین امروزش از این خط قرمز جدید عبور کرد و خود سردار سلامی بودن اگه اشتباه نکنم. آقای مهدوی آزاد بهتر از بنده میدونن ایشون، ولی اگه سردار سلامی بود که گفتش که ما خط قرمز داریم از این به بعد بدون اسرائیل که اگه بخواد به منافع ما حمله بکنه ما هم مستقیما از ایران حمله خواهیم کرد. خب ببینید، به خاطر اینکه حکومت ولایت فقیه مشکلش با سیاست‌های اسرائیل نیست، مشکلش با موجودیت اسرائیل. پس هیچ دولت اسرائیلی اجازه نمیده که براش خط قرمز بکشن. پس امروز هم اسرائیل سعی کرد که اولویت‌های امنیتی خودش رو محقق بکنه، هم ملاحظه بکنه به نگرانی‌های همپیمانانش مانند آمریکا و کشورهای همسایه مانند اردن و عربستان. آقای مهدوی آزاد، به نظر شما دوباره اسرائیل این خط قرمز رو ترسیم دوباره‌ای کرد یا حمله خیلی محدود بود و اون چیزی که خیلی ها انتظار داشتن نبود واقعا؟ بله، من اصلا 3 تا فرضیه مطرح کردم. تاکید میکنم پروژه های نظامی امنیتی فرق داره با پروژه های سیاسی، چون بخش عظیمیش پنهان، ما اطلاعات نداریم، نمیشیم با قاطعیت حرف بزنیم. 3 تا فرضیه مطرح کردم. فرضیه اول این هستش که یک حمله محدود بوده با هدفی که هم پیامی بده، هم که غربی ها رو نگه داره که اینها یک جبهه سیاسی تشکیل بدن، کمک بکنن به اسرائیل. فرضیه دوم که اصلا حمله نبوده بلکه یه تست بوده، می‌خواسته یه رادار یه چیزی رو تست بکنه و بعداً حمله بزرگی خواهد کرد. و فرضیه سوم این هستش که یک گام اول بوده و سلسله حملاتی در راه خواهد بود. این 3 فرضیه اصلی است. الان فکر کنم صحنه کم کم داره روشن‌تر میشه، بیشتر فرضیه اول رو تقویت میکنه. ببینید، پس سایت نتنز در واقع امنیتی ترین و در واقع چی میگن مورد حمایت ترین، مورد پوشش ترین نقطه در جغرافیای ایران هست، حتی در فلات ایران هست، در فلات ایران یعنی پاکستان و تاجیکستان اینا شما همچین جایی ندارید. ایران مدت خواست که داره به پدافندهاش مینازه. باور 373 سوم خرداد، 15 خرداد، سامانه طبس، سامانه 9 دی، اینا میگه همه چیزی که ایران ساخته به اضافه سامانه S300 در اونجا در نتنز مستقره، یعنی در واقع توان پدافندی جمهوری اسلامی اونجاست. به اضافه اون منطقه، یعنی فاصله بین نتنز، شما نتنز رو بگید بیاد تا بخش مختلف منطقه‌ای است که در واقع کانون تجمع سامانه‌های راداری ایران هست، مخصوصا رادارهای بومی که بهش افتخار میکنه، البرز، چشم عقاب، فتح و غیره. خب ببینید، شما موقعی که میخواید به کشور حمله کنید، مهمترین چیز در دفاع اون کشور در واقع رادار و پدافندشه. یعنی اگر اون چیزا نباشه که دیگه خب شما میاد بمب میندازید میرید دیگه، فوقش باید پدافند غیر عامل باشه، مثلا مثل فرودو زیر خاک باید بمب پاس بانکر بزنن. میخوام بگم دیگه سختی بزرگی نداره. خب اگر اینجوری باشه که در واقع اسرائیل با هواپیما اومده باشه در مرز ایران یا داخل مرز یا لب مرز ایران، فرق نداره، از کشور دیگه اومده باشه و هیچ کشوری نفهمیده باشه، ایران هم نفهمید، چون ایران میگه ما رادار کیهانی سپر ساختیم با برد 3000 کیلومتر، راجبش خیلی ادعا میکنه. خب ایران هم نفهمیده باشه، هیچ کس هم نفهمیده باشه، بعدم موشک زده باشه و سایت مرکز راداری نتنز رو نابود کرده باشه، آقا معنیش این هستش که هر جا بخوام میزنم و این پیام بسیار بزرگی است به جمهوری اسلامی ایران. این به نظرم بسیار بسیار پیام بزرگی است. مقامات ایرانی درسته که میدونن که اسرائیل برتری تجهیزاتی و تکنولوژیک داره، منتها باورهاشون چیز دیگه است. مثلا بعد از عملیات تروریستی 7 اکتبر اینا هی دارن تاکید میکنن ما میتونیم اسرائیل رو بزنیم، اسرائیل
سوراخ کنیم. خب ببین در 2 هفته اخیر، در 1 هفته اخیر، در 4-5 روز اخیر 2 تا اتفاق افتاده. اتفاق اول هستش که 30 سال استراتژی جمهوری اسلامی در مورد حمله زنبوری، اینکه ما 300-400 تا موشک و پهپاد میزنیم و حتما نابود میشه، حتما اسرائیل نابود میشه، شکست خورد. حالا به هر طریقه، یعنی فرستادن و نخورد. دروغ هم میگن، دروغه که میگن خواست پیام بده. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران آقای باقری اومد خیلی روشن گفت حسب به فرموده مقام معظم رهبری حمله با حداکثر آسیب رسانی. یعنی هدفشون بود. الکی اگه 400-500 تا نمی‌فرستادن. بنابراین استراتژی اصلیشون که حمله زنبوری شکست خورد و دوم ادعای بزرگشون در مورد پدافند. من به نظر این یعنی تعریف یک خط قرمز جدید. این در واقع یعنی بازگردوندن معادلات به 2-3 هفته قبل. باز تاکید می‌کنم مسائل نظامی امنیتی پیچیده‌تر از این حرفاست که با قاطعیت حرف بزنیم. آقای جاودانفر، ولی فکر نمی‌کنید که در این تبادل آتشی که دیدیم، این هیمنه شکست ناپذیری اسرائیل در منطقه و اینکه جمهوری اسلامی از خط قرمزی که خودش از خاکش حمله بکنه به اسرائیل شکسته شد تا اندازه‌ای و حتی همین الان این حمله منتسب به اسرائیل تا این لحظه که داریم صحبت می‌کنیم مقامات اسرائیلی که رسما حتی مسئولیتش رو هم نپذیرفتن. صداتون قطع هست آقای جاودانفر، نمیدونم میکروفونتون رو. متاسفانه هنوز صداتون رو ندارم. الان دارم بفرمایید. باشه. ببینید در بعضی مواقع خودمون میدونیم که قبلا هم دیدیم که اسرائیل به جای حمله کرده و رهبران اسرائیل مسئولیت نگرفتن. آقای مهدوی آزاد کاملا درست میفرمایند بایستی بیشتر صبر کردن، اون با قاطعیت نمیشه زیاد حرف زد. چیزایی که من تا الان گفتم چیزایی هستن که تا الان در مطبوعات چاپ شده. بایستی ببینیم که در آینده چه اطلاعات جدیدی رو خواهیم داشت. اینکه حکومت در ایران به اسرائیل حمله مستقیم کرد، بله این یک پدیده بسیار جدید و بسیار نگران کننده برای اسرائیل بود و به نظر شخصی من این با آخرین بار نخواهد بود. این حالا باشه شاید بعد از این دور درگیری بین هر دو طرف تصمیم گرفتن که از صحنه خارج بشن و برگردن به جنگ سایه ها، ولی به نظر من دیرتر یا زودتر دوباره ما شاهد همین حملات جمهوری اسلامی ایران خواهیم بود و حملاتی که نسبت به اسرائیل داده شده قبلا در مورد حمله به نیروهای سپاه در سوریه و جاهای دیگه. این مسئله تموم نشده فعلا. هر دو طرف الان دارن اگه میشه گفت یک زنگ تفریح هست بین، فعلا جلوشو گرفتن، فعلا مکس خواهند کرد، ولی این مسئله تموم نشدنی، این مسئله دوباره برخواهد گشت. چون از یه طرف بعد 7 اکتبر اسرائیل دیگه تصمیم گرفته که اجازه نده که جمهوری اسلامی ایران حمایتش برای گروه‌های نیابتی دوباره تبدیل بشه به یک فاجعه دیگه که ما دیدیم. چون حماس خودش گفته که میخواد فاجعه 7 اکتبر رو تکرار بکنه، پس اسرائیل ناراحت نگران است که شاید گروه‌های دیگر حامی جمهوری اسلامی ایران همچین کاریو بکنن و حکومت جمهوری اسلامی ایران هم از سیاستاش دست بر نخواهد داشت، چون برای اونها مسئله فلسطین تقریبا تبدیل شده به این مسئله ناموسی. آقای مهدوی آزاد، آقای جاودانفر به گروه‌های نیابتی اشاره کرد. فکر می‌کنید الان دریافت اونها در منطقه چه است؟ وقتی می‌بینن که خیلی خوب جمهوری اسلامی در این چند سال اخیر به یک پایگاه نظامی آمریکایی‌ها در عراق حمله کرده، مستقیما به خاک اسرائیل حمله کرده، پاسخی هم که الان منتسب به اسرائیل هست، دست کم طرفداران جمهوری اسلامی اون رو ضعیف توصیف می‌کنن، کما اینکه بعضی از مقامات اسرائیلی و طرفداران اسرائیل همون رو ضعیف توصیف میکنن. فکر نمیکنید که این میتونه اونها رو قوی‌تر بکنه در منطقه و از طرف دیگه اسرائیل رو محدودتر بکنه در عملیاتی که مثلا در سوریه علیه سپاه پاسداران انجام میده؟ بله، اگر به هر دو طرف برنخوره، من بخوام بگم این وقایع مثلا 1 هفته اخیر راستش بخواید هم در اسرائیل هم در ایران هر دو رو در واقع یه ذره برده عقب، هر دو رو با رئال پلیتیک، با حقایق آشنا کرد، یه ذره برده رو زمین. یعنی میدونید در تهران که میگفتن ما اگر خمینی میگفت هر مسلمانی یه توف بندازه اسرائیل نابود میشه، الان ببین چقدر علی خامنه‌ای درجه خونده که حیفا و تل آویو نابود خواهیم کرد با خاک یکسان. خب فهمیدن هیچ غلطی نمیتونن بکنن، این خیلی روشن. در اسرائیل هم آقای نتانیاهو چند بار رفتم F35 وایساد عکس گرفت. خب باز فهمیدن
میگم نه اینجوری نیست. این داستان اینجوری هیچ کدوم از دو طرف داستانشون اینطوری نیستش که بتونن خیلی راحت طرف مقابل رو کاری بکنن. اسرائیل برتری تکنولوژیک داره، تجهیزات داره، آسیبای جدی به زیرساخت‌های ایران میتونه بزنه، ولی اونم محدودیت داره، محدودیت بسیار بسیار جدی داره، مشکلات جدی داره، دورش محاصره شده است. ایران خب بزرگتر 75 برابر اسرائیل، من بارها گفتم استان کرمان ما 8 برابر اسرائیل. منتها در داخل که با مردم خودش داره میجنگه، جنگ اقتصاد میخواد، جنگ حمایت مردمی میخواد، مردم کسا بهش فوش میدن، در 15 سال میگه فلسطین رها کن، فکر به مال ما کن. تکنولوژیش هم شما الان دیگه میبینید چیزی نیست. یعنی ببین ما هر چی بگیم هر دو طرف هم دارن پروپاگاندا میکنن. 300 400 تا فرستاد، نه همش خورد زمین دیگه، هیچ کدومش به جواب نده. خودشون که ارزیابی دارن. من تصور میکنم نه اتفاقا راستش رو بخواید هر دو اینها تا حدی عقب خواهند رفت. جمهوری اسلامی هم ببینید میگیم حزب الله لبنان، حزب الله لبنان قویه، قوی ترین ساختار شبه نظامی دنیاست، آره، ولی خب تو لبنان 25% شیعه است. همین لبنان 2 دهه پیش جنگ داخلی بود. منظورم اینه که خیلی اوضاع شکننده است. اگه به فرض حزب الله لبنان بخواد وارد جنگ بشه، اوضاع میتونه خطرناک بشه، آسیبایی هم میتونه بزنه، ولی 3 ماه 2 ماه 6 ماه بعدش لبنان دچار جنگ داخلی خواهد شد. حزب الله باید بره با مردم خودش بجنگه یا نابود میشه. معادله اینطوری نیست که ایران دست برتر داشته باشه، این طرف هم همچنین. ولی من فکر می‌کنم تا حدی هر دو طرف رو با در واقع حقایق آشنا کرده. مشکل جمهوری اسلامی این هستش که خودش میدونه که نمیتونه وارد جنگ بشه. یعنی بقایای کسایی که همسن منن یادشون هست در همین جنگ با عراق تازه 30-40 سال پیش مردم اینجوری نبودن، اواخرش به سال آخر مجبور شده بود به سربازگیری. الان میدونه مردم حاضر نیستن به جنگن، اقتصادش کامل نیست، اون از حرفاش هم نمیتونه عقب نشینی بکنه، با مردم خودش هم نمیتونه آشتی کنه. برای جمهوری اسلامی منطقاً تو همین بازی باید تو همین مسیر بره. مسئله اسرائیل هم هستش که من با کاملا موافقم با در واقع عذرخواهی می‌کنم مهمان محترمتون که اسرائیل هم بعد از 7 اکتبر فهمیده دیگه حالا دیگه باید یه کاری بکنه، برای اونم مجبوره بره به سمت برخورد و تو اون مسیر در واقع لایتغیر حرکت بکنه. من مجموعاً فکر می‌کنم که در سقف این ماجرا ممکنه چند بار زد و خورد بشه، اگه نه دوباره معادلات به دوره قبلی باز خواهد گشت. منتها این بار اسرائیل به نظر شدیدتر برخورد می‌کنه. بازنده این بازی هم هر جور نگاه میکنم جمهوری اسلامی است، بازنده نهاییش. ممنونم از هر دوی شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار در بن آلمان، و میری جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل آویو. جوزف بورل، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، درباره بحران میان جمهوری اسلامی و اسرائیل گفته بازیگران در خاورمیانه باید با حداکثر خویشتن‌داری رفتار کنند. آنتونیو گوترش، دبیرکل سازمان ملل، هم گفته وقت آن رسیده که چرخه خطرناک انتقام‌جویی در خاورمیانه متوقف بشه. وزارت خارجه ترکیه هم در بیانیه‌ای خواهان خویشتن‌داری طرفین شده، اما انگشت اتهام رو به سوی اسرائیل نشانه رفته. وزیر خارجه آمریکا هم در پاسخ به سوالی درباره حمله در ایران گفت آمریکا در هیچ حمله‌ای دخالت نداشته و تمرکز واشنگتن تنش‌زداییه. من در مورد این صحبت نمی کنم. فقط این میتونم بگم ایالات متحده دخیل نبوده در هر حمله ای، ولی ما متمرکز هستیم و چیزی که گروه 7 روی اون متمرکز و در بیانیه هم آمده و در گفتگوها بهش پرداختیم، کار ما هست برای تنش‌زدایی، برای اینکه تنش‌زدایی بکنیم از هر مناقشه که ممکنه اتفاق بیفته. خب اسرائیل یک همچین حمله 20 دقیقه دریافت کرده، ولی خب تمرکز ما روی این بوده که اطمینان حاصل بکنیم که اسرائیل میتونه از خودش دفاع بکنه و همچنین تنش‌زدایی رو صورت بگیره و خودداری از هر گونه مناقشه. گروه 7 محکوم میکنه حمله بی سابقه ایران علیه اسرائیل رو بی سابقه در مقیاس و نوع، به خاطر اینکه این حمله مستقیم علیه اسرائیل بود از ایران و همینطور ابعادش به خاطر اینکه بیش از 300 موشک و پهپاد ارسال شده. ما متحد هستیم به امنیت اسرائیل و همینطور متحد هستیم به تنش‌زدایی. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. برخلاف اسرائیلی‌ها به نظر میاد آمریکایی‌ها واکنش‌های بیشتری در این چند ساعت گذشته داشتن. از همون ساعت اولیه هم میشد دید بعضی از اعضای کنگره از جمله مارکو روبیو شروع به توییت کردن. چه شنیدیم در این ساعت‌های گذشته از اونها؟ ببین مقامات دولت آمریکا که به طور مستقیم حاضر نشدن در این باره اظهار نظر کنند. شنیدید صحبت‌های آنتونی بلینکن رو، همینطور خانم کارین ژان پیر بودن یک ساعت پیش در کنفرانس خبری کاخ سفید، اون هم گفت حاضر نیست در این باره اظهار نظر کنه. فقط گفت دولت بایدن متمرکز هست برای اینکه بخواهد تنش‌ها رو کاهش بدهد در منطقه و سعی کند که متمرکز باشد بر اینکه بخواهد از لحاظ اقتصادی به جمهوری اسلامی ضربه بزند. اون هم چیزی است که الان به نظر میاد دولت بایدن پشت سرش الان مقداری حمایت‌های مختلف وجود دارد
حتی در کنگره آمریکا می‌بینیم که جمهوری خواهان مایل هستند که هرچه زودتر لوایحی که مربوط به تحریم‌های جدید علیه جمهوری اسلامی هست رو به صحن علنی بیاورند. در مطبوعات مختلف آمریکایی من گوش می‌کردم، مقامات اطلاعاتی سابق آمریکا، چه از دولت اوباما چه از دولت ترامپ، داشتن تحلیل می‌کردن که چه اتفاقی افتاده است واقعا و چه اطلاعاتی دارند. بعضی از شبکه‌های آمریکایی سریعا سعی کردن که از طریق ماهواره عکس بگیرن و ببینن اون مناطقی که بعضا ادعا میشد بهش حمله شده از خسارتی دیده است. CNN میگفت پایگاه 8 شکاری جمهوری اسلامی آسیب ندیده. برخی از مطبوعات میگویند اما هواپیماهای F-14 تامکتی که زمان شاه به ایران تحویل داده شد، به ارتش شاهنشاهی که هنوز هم پیشرفته ترین هواپیماهایی است که جمهوری اسلامی در اختیار دارد، از پایگاه 8 شکاری مطبوعات آمریکا میگویند مدتی است که منتقل شده‌اند به پایگاه‌های دیگر و احتمالاً جمهوری اسلامی انتظار داشته است که اینها ممکن است هدف باشد. برخی از تحلیلگران میگویند که اسرائیل حمله کرده است به سیستم‌های پدافند هوایی و همچنین رادارهایی که در دور و بر مقرهایی یا اون پایگاه‌هایی که در حال غنیسازی اورانیوم هستن، تأسیسات غنیسازی اورانیوم جمهوری اسلامی، اون رادارهایی که اونها رو رصد می‌کند، میگن اسرائیل به اونها حمله کرده است، پیام بدهد به جمهوری اسلامی که ما اگر بخوایم به خاکتون میتونیم وارد شیم، میتونیم حتی تا داخل اصفهان بیایم و شما متوجه نشید. و در ضمن بعد از این هم هر دو طرف، در واقع امریکایی‌ها میگن هر دو طرف از این حملات به دنبال درس گرفتن‌های جدیدی هستن. این بار اول است که جمهوری اسلامی حمله کنه به خاک اسرائیل. 320-330 تا حدوداً پهپاد و موشک شلیک کرده است. برخی هاشون در موقع انفجار آمریکایی‌ها در موقع حمله میگویند آمریکایی‌ها خودشون در زمان پرتاب منفجر شدن، بعضی رو هوا منفجر شدن، بعضیشون نرسیدن. اینا مشکلاتی است که جمهوری اسلامی باش دست و پنجه نرم می‌کنند. برخلاف اینکه خیلی ادعا می‌کنند که جمهوری اسلامی ممکن است که تسلیحات پیشرفته‌تری داشته باشد، بیشتر کارشناسان در واشنگتن دی سی میگویند ایران هر چی داشته است پرتاب کرده است به سمت اسرائیل و آنچنان تکنولوژی خاص دیگری ندارد. در این حال برای اسرائیل هم این که بخواهد برود در داخل خاک ایران و یک عملیاتی انجام بدهد به صورت خیلی محدود، تحلیلگران میگویند موفقیت برای دولت بایدن هست که توانسته است دولت نتانیاهو رو به هر جهت وادار بکند که مثل جمهوری اسلامی پاسخ ندهد. جمهوری اسلامی حمله کرد، از یک هفته پیش تو بوقوکرنا کرد، به همه تلگراف زد، اطلاع داد، حتی میگویند به دفتر حفاظت منافع آمریکا در سفارت سوئیس کوریدوری که اون موشک‌ها میخواهند پرتاب شوند را هم داده است. پر سر و صدا بود. همون اول هم اعلام کردن به صورت عمومی و گفتن چه اتفاقی میخواهد بیفتد. اسرائیل کاملا راه متفاوتی رو در پیش گرفته. میبینیم اصلا در طول 24 ساعت گذشته هیچ کدوم از مقامات اسرائیلی اظهار نظر نکردن. امریکایی‌ها هم نمیخوان اظهار نظر بکنن در این زمینه. خیلی ساکت ولی در این حال به نظر میاد عملیاتشون رو هم انجام دادن. و اینجا تحلیلگران میگویند که این فشار دولت بایدن به نتانیاهو بوده است که باعث شده است خیلی از این طرح‌هایی که ممکن است فرماندهان ارتش اسرائیل داشته باشند برای حملات گسترده‌تر رو کابینه جنگ نادیده بگیرد. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. همزمان با حمله دیشب به پایگاه هوایی در اصفهان، رسانه‌های دولتی سوریه از حملات هوایی به برخی مراکز ارتش این کشور خبر دادند. بنابراین گزارش حملاتی هم در سویدا و درعا در جنوب سوریه انجام شده. دیدبان حقوق بشر سوریه حمله اسرائیل به یک سایت نظامی در جنوب کشور را تایید کرده. بعضی رسانه‌ها از جمله روزنامه جروسلم پست اسرائیل هم صدای انفجارهایی در بغداد و بابل عراق گفتند شنیده شده. کانال تلگرامی صابرین نیوز وابسته به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در عراق هم تصاویری از بقایای یک موشک منتشر کرده که به گفته اونها از سوی اسرائیل شلیک شده. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، خیلی تمرکز در این چند ساعت گذشته روی حمله به نزدیکی اصفهان بوده، ولی گزارش‌هایی هم وجود داره از خرابی‌هایی در عراق و سوریه. چه می‌دونیم در مورد اونها؟ خب این دلایل اینکه سوریه و عراق هم همزمان با اصفهان هدف حمله قرار گرفتن هم میتونه دلیل نظامی داشته باشه و هم دلیل سیاسی. دلیل نظامیش این که برای دسترسی به خاک ایران
نیاز به عبور از حریم هوایی سوریه و عراق بوده. به نظر میرسه که اون موشک هایی که به سمت اصفهان شلیک کردن قسمت در واقع سوختش و بدنش که ازش جدا میشه از اونها هم در عراق افتاده. اما خود این دو کشور هدف حمله هم قرار گرفتن به دلیل اینکه اگر پیامی رو بگیرن که اونها هم در کنار ایران دیده میشن به دلیل اینکه گروه‌هایی در عراق و همچنین دولت سوریه همکاری دارن میکنن با ایران در رویارویی که با اسرائیل داره و اینکه اونها هم در رویارویی احتمالی میان ایران و اسرائیل مصون نخواهند ماند. به خصوص اینکه هر دو کشور هم عراق و سوریه به نظر نمیرسه خیلی خوشنود باشن از اینکه به این درگیری میان ایران و اسرائیل کشیده بشن. سوریه ما میدونیم که الان مدت هاست که روند بازگشت به جامعه جهانی رو آغاز کرده، به جامعه عربی رو آغاز کرده، داره سعی میکنه که از اون انزوایی که زیر سایه سالها جنگ داخلی توش افتاده بود خارج بشه. این که بخواد یک جنگ تازه دو مرتبه سوریه رو در بحران فرو ببره آخرین چیزی که میخواد. الان داره بهای همپیمانی با ایران رو داره پس میده، بهای این رو پس میده که ایران کمک کرده به بقای دولت مرکزی در سوریه، ولی نمیخواد که دو مرتبه این وضعیت باعث بشه که سوریه دچار بحران بشه. سوریه ما خودمون دیدیم که شخصا خود دولت ترکیه، ارتش سوریه، دولت سوریه با نقشی اساسا در این حملاتی که به اسرائیل میشه نداشته، بلکه فقط خاکش میزبان حملاتی بوده که به اسرائیل شده. در نتیجه اینها هم اسرائیل پیامی هم برای اونها داشته و هم برای عراق داشته، هم برای سوریه که در این رویارویی بهتره که حساب خودشون رو از ایران جدا بکنن. ممنونم از شما مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. همطور که اشاره شد حمله صبح جمعه به حریم هوایی پایگاه 8 شکاری اصفهان طبیعتاً واکنش‌های زیادی به همراه داشته، به ویژه در ایران. عده‌ای از مخاطبان ایران اینترنشنال نظراتشون رو در همین باره گفتن که با هم میشنویم. تو این 40-50 سال جمهوری اسلامی خدمتی به اسرائیل کرده که فکر میکنم یوزارسی به قوم یهود نکرده. الان داشت این چند وقته به خاطر فشارهای مردم آمریکا، مردم انگلیس، تو مجلسشون قوانینی تر میشد یکم سلاح محدودتر به اسرائیل فرستاده بشه، اما با این ترقه بازیشون همه اونا به فراموشی رفت. جواز حمله به رفح گرفتن و دوباره اسرائیل مظلوم شد. اعراب با اسرائیل متحد شدن و همینجور پیش بریم کم کم جمهوری اسلامی برگای بیشتری برای اسرائیل بازی میکنه. ممنونم. دروغ، چقدر دروغ. ما اینجا تو شاهینشهر حداقل 4-5 بار خونمون لرزید. بعد لابد از چند تا تیراندازی شما بوده که با فاصله 20 کیلومتر از پایگاه شکاری خونه ما لرزید. اصلا مسخره بازی. چقدر دروغ، چقدر مسخره بازی. انفجار نبود. شلیک سامانه هاشون خونه ما رو تو 20 کیلومتری لرزوند. حادثه ای رو در پی نداشت و نیروی پدافند هوایی و کارکنان غیور همش دروغ، فقط دروغ. کامل آماده هر گونه برخورد با دشمن. ما رو از خواب بیدار کرد لرزش پدافند شما. ماشاءالله به این شلیکاتون. و جای هیچ گونه نگرانی برای ملت. ببینیم تا کی میتونید دروغ بگید و یه عده آدم ساده هم باور کنن. بعد از حمله دیشب منتصب به اسرائیل به پایگاه 8 شکاری اصفهان که از مهمترین مراکز هوایی نظامی ایرانه، بعضی از رسانه‌های حکومتی در ایران از عادی بودن اوضاع در نقاط مختلف کشور گزارش دادن و اخبار مرتبط با این حمله رو جفسازی رسانه‌ای خوندن. ساعت 3:50 صبح جمعه 31 فروردین، آسمان اصفهان، مقابله سامانه پدافندی پایگاه 8 شکاری ارتش با اشیای مشکوک. این اشیای مشکوک اما هدف شلیک پدافندی قرار میگیرند.
با وجود این گزارش اما شماری از مقامات جمهوری اسلامی در چند اظهار نظر محدود از هدف قرار دادن چند ریز پرنده در حریم هوایی اصفهان خبر دادند. عبدالرحیم موسوی فرمانده کل ارتش هم گفته این انفجارها مربوط به تیراندازی سامانه‌های پدافند ضد هوایی به شیء مشکوک بوده که به گفته او خسارتی هم در پی نداشته. صدایی که امروز صبح در اصفهان شنیده شد انفجار نبود. شلیک سامانه‌های قدرتمند پدافند هوایی به شیء مشکوکی بود که هیچ گونه خسارت یا حادثه‌ای رو در پی نداشت و نیروی پدافند هوایی و کارکنان غیورشون با آمادگی و قدرت کامل آماده هر گونه برخورد با دشمنی که سوء نیتی به سرزمین و آسمان ایران اسلامی رو داشته باشند دارند و جای هیچ گونه نگرانی برای ملت شریف و ایران عزیز اسلامی نمی باشد. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی با ماست. آقای رجبی، اگر این حمله منتسب به اسرائیل پایان این ماجرا باشه که اگر بزرگی است هنوز نمیدونیم، از اینجا به بعد به نظرتون معادلات بین ایران و اسرائیل و گروه‌های نیابتی چه شکلی خواهد بود؟ درود بیکران، خیلی بعیده که این آخر ماجرا باشه. اسرائیل انقدر سریع جمهوری اسلامی خلاص نمیکنه، راحتش نمیکنه، یعنی خیالشو خیلی زود راحت نمیکنه. من فکر میکنم حالا موضوع نظامی مسئله که یه چیزه که شاید هم هواپیماها وارد شدن و هم ریز پرنده ها خواستن که اونجا، چون بالاخره اسرائیل قدرت عملیاتی در خاک جمهوری اسلامی رو داره، قبلا هم انجام داده، بعید نیست که به واسطه هواپیماها موشک‌های رو شلیک کرده، واسطه ریز پرنده های هم خواسته این موضوع رو بررسی بکنه. اما آقای فرداد، یه فرقی داره نوع عملیات های جمهوری اسلامی با اسرائیل. جمهوری اسلامی عموماً از حملاتی که خودش تو اون وارد میشه، حالا چه اسرائیل بوده چه طرفای دیگه، حتی موضوع پاکستان، اهدافش اهداف رسانه‌ای، اهدافش اهداف جفسازی رسانه‌ای. میخواد مثلا یک سری از اقشار طرفدار خودشون نیابتی های مسائل اینجوری رو مد نظر دارن. اما اسرائیل اهداف، برای همینم میدیدیم که جمهوری اسلامی چه سر صدای، حالا الان رسید به سوریه، الان اینجا رد شد، حالا اینجوری شد، حالا میخوایم بزنیم. اما از اون بر اسرائیل رو میبینید که با اینی که میتونه از این موضوع استفاده رسانه‌ای بکنه، نتانیاهو میتونه برای برگ برنده رو حداقل در موضوع داخلی استفاده بکنه، انجام نمیده. دلیلش اینه که اهدافش فرق میکنه. خب اسرائیل هم اهداف واقعا نظامی داره، الان واقعا معلوم نیست چه خبر بوده. بیشک این انقدر ساده نبوده موضوع که حالا مثلا برن اونجا، چون 4 تا هواپیما بوده، چون همزمانش در سوریه هم یک سری عملیات‌های ترکیبی انجام شده. اسرائیل مشخصه که اهداف زیادی پشت پرده داشته. اما از اینجای به بعد چه خواهد شد واقعا دیگه فضا به جای رسید که به گذشته بر نمیگرده. من فکر میکنم که اسرائیل اون چیزی که میخواسته رو تا الان داره به دست میاره. چی بوده؟ اسرائیل میدونسته که جمهوری اسلامی به واسطه نیابتی ها، به واسطه نقاب ها اسرائیل رو مورد حمله قرار میده، موشک ها رو حزب الله میزنه، حوثی ها تلاش کردن، حالا جدا از اینه که نرسید اما اقدام به اون انجام میداد. اما چون مثلا خودش میدان نمی اومد، اسرائیل اگر میخواست کار رو انجام بده اون موقع خیلی حمایت نمیشد. از اون بر همپیمانانی رو داشت در منطقه و در جهان که اونها تحت فشار قرار میگرفتن. اسرائیل الان جمهوری اسلامی رو وسط میدون آورده. حالا وسط میدون آوردنش یک مسئله است، اینی که آسیب پذیر بودن جمهوری اسلامی رو کامل داره نشون میده. از اون سمت جمهوری اسلامی هم وارد مقوله‌ای شده که دیگه بازگشت نداره. همین الانش اگر میبینید دارن کوتاه انگاری میکنن، مسخره میکنن و اینها. همین 2 روز پیش خبر داشتیم که باقری گفته بود اگر کوچکترین اتفاقی به مصالح ما، حتی نگفته بود به خاک ما، چون سوریه هم به اونجا حمله شده بود، ما در ثانیه پاسخ میدیم. الان میکشن عقب. این چی رو داره نشون میده؟ داره نشون میده درگیری که شاید در سایه بوده به واسطه نیابتی ها، الان داره مبهم بوده، داره قواعد
درگیری مشخص میشه، شرایط درگیری مشخص میشه. اسرائیل و جمهوری اسلامی دارن تلاش میکنن که اونها قواعد رو مشخص بکنن. تا الان اسرائیل داره تلاش میکنه که میدان رو در واقعیت به دست بگیره، جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه بیشتر اون مسئله رسانه و افکار عمومی رو روش کار کنه. چقدر فکر میکنید که اینی که بسیاری از کشورهای غربی به خصوص و منطقه دنبال این بودن که این تنش کاهش پیدا بکنه، اتفاقاً ممکنه الان به اون خواسته برسن؟ چون دو طرف یک قدرت نمایی کردن و حالا ممکنه هر دو طرف یک قدم دو قدم برن عقب. ببینید اینها ربط به مذاکرات پشت پرده داره. الان در این مقطع بله، در این مقطع خب اسرائیل میخواد تمرکز کنه، موضوع غزه رو به نتیجه برسونه، حزب الله رو اونجا داره که بالاخره 100% اسرائیل دوباره روتین عملیات‌های خودش رو ادامه خواهد داد. باز هم خواهیم شنید که فلان شخصیت مهم در حزب الله یا گروه‌های نیابتی کشته شده. خب اسرائیل حتی اگر موضوع همپیمانان خودش نبود به نفعش بود که الان درگیری رو بزرگ نکنه، اما از اون سمت این اهرم هم داشته باشه که جمهوری اسلامی اگر بخواد درگیری رو زیاد بکنه میتونه چیزی شبیه زاهدی رو رقم بزنه، میتونه به اونجا حمله بکنه. اما طرف‌هایی که درگیرن در الان باید ببینیم که اونها به طرفین چه چیزی رو میدن که اونها بکشن عقب. جمهوری اسلامی کارت خودش رو سوزوند با اون حمله‌ای که انجام داد، یعنی دیگه میتونست خب قبل از این بیاد مثلا امتیازاتی رو بگیره و این کار انجام نده، انجام داد، شکستم شد. خب طرف‌ها میگن خب در انتها چیکار میخواد بکنه جمهوری اسلامی، مثلا عددش میره بالا. اما باید ببینیم طرف‌های آمریکایی به خصوص اروپایی چه چیزهایی رو به نتانیاهو و اسرائیل میدن که الان هم مشخصه. موضوع سپاه هست که توی لیست تروریستی قرار داده بشه، موضوع تحریم‌های گسترده‌تر هست، اما اسرائیل به نفعشه هم حمایت سیاسی رو بگیره، هم الان تمرکز بکنه روی موضوع جبهه داخلی، هم از اون سمت این نگرانی برای جمهوری اسلامی باشه که اگر بخواد تشدید رو زیاد بکنه اسرائیل هم میتونه عملیات‌ها رو گسترده‌تر کنه. ممنونم. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. پلیس فرانسه از دستگیری فردی خبر داده که با ورود به ساختمان کنسولگری جمهوری اسلامی در پاریس تهدید به منفجر کردن خود کرده بود. برخی خبرگزاری‌ها در فرانسه گفتند این فرد پارسال هم قصد داشت دیوار کنسولگری جمهوری اسلامی در پاریس رو به آتش بکشه. پلیس فرانسه گفته این فرد قصد گرفتن انتقام برادرش رو داشته. این مرد با تهدید انفجار جلیقه انفجاریش وارد کنسولگری جمهوری اسلامی شده بود. هنوز هویت این فرد اعلام نشده و پلیس گفته نیروهای ویژه در حال بازرسی ماشینی هستند که این شخص با اون به سفارت رفته. جزئیات بیشتر از نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. حوالی ظهر روز جمعه در پاریس یک مرد ایرانی فرانسوی 59 ساله به ساختمان کنسولگری جمهوری اسلامی در پاریس رفته و اعلام کرده که میخواد برای گرفتن انتقام برادرش خودش رو منفجر کنه. بعد از اون تمام منطقه اطراف کنسولگری و سفارت جمهوری اسلامی ایران در پاریس که فاصله چندانی هم از هم ندارن و در یک منطقه به شدت توریستی در نزدیکی برج ایفل قرار دارن بسته شده بود برای چندین ساعت. در نهایت این شخص خودش رو تسلیم کرده. اونطور که نیروهای پلیس گفتن اون چیزی که گفته شده بود جلیقه انفجاریه و یا نارنجکه تقلبی بودن و هیچ کدوم در واقع این شخص با خودش مواد منفجره حمل نمی‌کرده. نیروهای امنیتی و پلیس فرانسه که خیلی سریع به این منطقه اومده بودن و منطقه رو به طور کامل بسته بودن میخواستن که در واقع وارد کنسولگری جمهوری اسلامی بشن برای بررسی بیشتر از و مطمئن بشن از اینکه مواد منفجره‌ای در ساختمان سفارت باقی نمانده. گفته میشه که کارکنان کنسولگری جمهوری اسلامی اجازه ورود نیروهای امنیتی رو به نیروهای امنیتی فرانسه ندادن. این شخص رو در واقع اونطور که مقام‌های امنیتی فرانسه میگن
ناشناس برای اونها به دلیل اینکه دقیقاً چند ماه پیش در سالگرد چند روز مانده به سالگرد کشته شدن ژینا مهسا امینی او تلاش کرده بود برای اینکه ورودی کنسولگری رو آتش بزنه، برای در واقع همراهی با مردم ایران و در اعتراض به آنچه که در ایران داره اتفاق میفته، سرکوب گسترده مردم، و همینطور در دادگاهش پذیرفته بود مسئولیت اقدامی رو که انجام داده و گفته بود این حرکت رو در راستای جنبش زن زندگی آزادی داره انجام میده. گفته میشه که دادگاه تجدید نظر رو قرار بوده روز دوشنبه برگزار بشه. در میانه تنش بین ایران و اسرائیل، بازداشت گسترده و خشن زنان مخالف حجاب اجباری همچنان ادامه داره و انتشار ویدیوهای از رفتار پلیس و نیروهای لباس شخصی بازتاب‌های زیادی داشته. وزیر خارجه جمهوری اسلامی که به نیویورک سفر کرده، در جواب به سوال خبرنگار CNN درباره برخورد خشونتبار حکومت با زنان گفته مسئله اصلی جمهوری اسلامی در حال حاضر نه موضوع حجاب زنان در ایران بلکه تحولات فعلی منطقه است. حسین امیرعبداللهیان مخالفت زنان ایرانی با حجاب اجباری رو دشمنی غرب با جمهوری اسلامی خونده و گفته کشورهای غربی تلاش می‌کنند از ظرفیت زنان ایران برای تغییر نظام استفاده کنند. در همین حال احمد علم‌الهدی نماینده خامنه‌ای در خراسان رضوی هم از عملکرد گشت ارشاد حمایت کرده و گفته در مقابل افراد بی‌حجاب راهی به جز برخورد وجود نداره. رسول فلاحتی نماینده خامنه‌ای در رشت هم این روزها رو فرصت خوبی برای برخورد با بی‌حجابی خونده، چون به گفته او بسیاری از رسانه‌ها درگیر اخبار اسرائیلن. محمد مهدی حسینی همدانی نماینده خامنه‌ای در البرز هم گفته همه مردم باید برای برخورد با بی‌حجابی در کنار نیروی انتظامی قرار بگیرند. فنهای جشن ارشاد 31/1403 گوشی چند نفر رو گرفتن. امید به آزادی مملکت ما. لعنت بر خمینی. نفرستم برای شبکه خوب اینترنشنال. شماری از مخاطبان ایران اینترنشنال هم مشاهدات و نظراتشون رو درباره برخورد خشونتبار گشت‌های ارشاد با زنان مخالف حجاب اجباری با ما در میون گذاشتن. با درود به شما و شبکه خوبتون که نور به تاریکی میتابونید. ببینید انگیزه حکومت برای این دور از خشونتایی که اعمال میکنه فقط به خاطر اینه که اون شکستایی که توی حوزه اقتصادی، حوزه بین المللی دیده، رویارویی که با اسرائیل داشته و شکستی که خورده، میخواد اونو لاپوشونی بکنه. فقط میخواد که نشون بده که من یه قدرتی دارم. میخواستم این آقایونی که پیام میذارن صداشون رو پخش میکنید و خیلی متاسفن و خیلی ناراحت و نگرانن، به جای این تاسف و ناراحتی و نگرانی یه مردونگی نشون بدن، برن جلو. یه بار یه نفر میره جلو، بار دوم یه نفر دیگه اضافه میشه. اصولا حکومت‌های دیکتاتوری وقتی در این بحران عجیب و غریبی گیر میکنن که به هیچ وجه نمیتونن اون بحران رو حل بکنن، به ناچار سعی میکنن که بحران‌های جدیدی رو در کشورشون به وجود بیارن تا مثلا به قول خودشون بحران با بحران حل و فصل بشه. الان هم دقیقا جمهوری اسلامی داره این کارو میکنه. وقتی که نمیتونه جواب اسرائیل رو بده و واقعا هم توان نظامیش همسنگ اسرائیل نیست، سعی میکنه به نوعی به مردم چنگ و دندون نشون بده و با خانم ها در بیفته. من واقعا نمیفهمم که حکومت از این کارهای ابلهانش چه نتیجه‌ای رو میخواد بگیره. فروغ کنانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت. خانم کنانی، هر روز داره این تنش‌های در خیابان‌های ایران بالا میگیره. همین الان دیدم که اتفاقا حساب کاربری آقای خامنه‌ای در توییتر سابق یا همین اکس فعلی مطلبی رو بازنشر کرده که گفته عضو دفتر حفظ و نشر آثار رهبر انقلاب از تذکر اخیر حضرت آیت الله خامنه‌ای، دارم نقد قول میکنم، به برخی مسئولان به خاطر کارهای بی‌قاعده در حوزه حجاب خبر داده. چقدر فکر میکنید که این تنش‌ها داره به جایی میرسه که حتی خود اونها رو هم نگران کرده؟
من بعید میدونم که نگران شده باشن جناب فرزاد. این رو میتونم خیلی جدی بهتون بگم. ببینید وقتی که هشتگ نه به جنگ در توییتر فارسی میچرخید، من داشتم فکر میکردم که خب این عزیزانی که نه به جنگ میگن، اگر این جنگ نیست پس اسمش رو چی میتونیم بذاریم؟ حالا اینکه یک طرف این ماجرا مسلح نیستند معنیش این نیستش که ما در صلح و یا در خدایی نکرده حتی امنیت به سر میبریم. ببینید بحثی که در فضای اجتماعی ایران داره اتفاق میفته، اوضاع رو داره به شدت برای خانم ها خطرناک میکنه. من میدیدم خیلی هم متاسفانه زیاد، این واقعا طبیعی نیست. متوجه این احتمالاً چه وحشتی پشت این توییت ها هست یا پشت این نوشته ها. در اینستاگرام، در فضاهای مجازی، حداقل جایی که من رصد میکردم، مردم نوشتن ما نمیدونیم پامون رو که از این منزل میذاریم بیرون شب سالم زنده حتی برمیگردیم. یعنی چی که ما در شرایطی زندگی میکنیم که زنان ما فقط به خاطر اینکه پوشششون اون چیزی نیست که یک عده قلیلی که اصلا نمیدونیم به چه تفکری وابستگی ذهنی دارن یا به چه در واقع ذهنیتی تعلق دارند، باب دل اونها نیست. این وضعیت یک وضعیت عادی نیست. این مشکل هم یک مشکل عادی نیست که حالا با یک بیانیه از طرف رهبر یا نایبش یا نمیدونم نایب رئیسش یا این داستان‌ها حل بشه. این یک اعلام جنگه که اتفاقا با در نظر گرفتن اینکه نیروی انتظامی که در واقع جزء قوای مسلحه و فرماندهش هم لابد خود رهبر باید باشه، با در نظر گرفتن اینها وارد این قضیه هستن، نمیتونیم بگیم که طبق معمول خامنه‌ای رو می‌خواید این قضیه مبرا کنید. حالا نهایت هم بیاد یه بیانیه بده، نهایتش میگه که آرامتر برخورد کنید. مثلا آرامتر برخورد کردن یعنی چی؟ همیشه یک دست افزاری برای پلیس هست برای متهم کردن. در ویدیوهاتون من در طول این چند مدت نگاه می‌کردم، حتی کسانی که دارن صحبت می‌کنن رو پلیس خودش با خشونت از پشت پرووک میکنه، در واقع تحریک به رفتارهای خشونتبار میکنه به امید اینکه بتونه افراد بیشتری رو در واقع به این ورطه یا به این دام بکشه، بتونه پرونده سازی کنه، بتونه این وحشت عمومی رو گسترش بده. اینها همه شرح ماجرا بود. اما آنچه که داریم میبینیم این هستش که این عرصه به قول معروف حجاب که توسط زنان حداقل در قضیه علیه جمهوری اسلامی به سخره گرفته شد، سعی کردن انتخاب کنن که چی میخوان بپوشن به احتمالاً ما ازای اون در واقع دستاوردی که بعد از انقلاب زن زندگی آزادی برای خودشون میخواستن به عنوان یک حداقلی بردارند، داره توسط جمهوری اسلامی پس گرفته میشه، برای اینکه یک دیکتاتور نمیتونه چنین عرصه‌ای رو ببازه. یعنی فرقی نمیکنه بحث حجاب باشه یا یک چیز دیگه. المانی که جمهوری اسلامی برداشته اشاره درستیه. اگر بگیم در مورد مسئله داخلی ایران، خب زنان تارگت یا هدف جمهوری اسلامی هستن، همونطور که اسرائیل همیشه به عنوان یک دشمن خارجی در این فضای 45 سال بدون که ما هرگز بفهمیم دلیلش چیه به عنوان یک در واقع بحث مطرح شد. اما این که میاد و در واقع سایه میندازه قضیه جدال زرگریش با اسرائیل رو و این جنگی که شروع کرد الکی بدونی که در واقع اصلا هیچ دلیلی داشته باشه، چه از 7 اکتبر ریشه بخوایم نگاه کنیم، چه اصلا برگردیم به گذشته و به اول انقلاب تا الان، این جنگ در واقع زرگری که میگم از این نظر که واقعا هیچ ریشه منطقی ما هرگز براش پیدا نکردیم که چرا اینا اینو شروع کردن علیه اسرائیل. اما به هر حال اونچه که مسلمه نمیتونه نافی این قضیه باشه که در ایران هم داره جنایت صورت میگیره. اگر الان در برابر این سکوت کنیم، نتیجه این میشه که باید 3 سال دیگه دوباره یک کمیته حقیقتیاب تشکیل بشه برای جانهایی که از دست دادیم و بعد فقط یک بیانیه بگیریم ازش که خب بله جنایت علیه بشریت مجددا در ایران رخ داد. بنابراین این وضعیتی که ما باید علاج قبل از واقع کنیم در نظر بگیریم. همین الان که من با شما صحبت میکنم، روزنامه WAZ در آلمان تاریخ امروز اومده نوشته از اول سال 2024 میلادی میزان مراودات مالی و صادرات آلمان به ایران 22% افزایش پیدا کرده. ایرانی که تحت تحریمه، ایران پس از انقلاب زن زندگی آزادی، ایرانی که در اروپا موهاشون رو چیدن به نشانه همبستگی باهاش، با جمهوری اسلامیش مناسبات سیاسی و اجتماعی و اقتصادی دارن. یعنی تحریم ها هیچه. یعنی لابی جمهوری اسلامی تونسته اروپا رو قانع کنه که ما همچنان نه تنها سر قدرتیم بلکه منافع شما رو تعیین میکنیم، لابد در برابر چین یا هر چیز دیگه. اتفاقی که داره میفته اتفاق وحشتناکیه و من فکر میکنم که اتفاقا به خاطر همین گفته عبداللهیان که اشاره کردید، مسئولیت دیاسپورا و اپوزیسیون بسیار سنگینه و این هم سنگین نیست که کسی بتونه تنها برداره. این یک واقعیت، یک کار جمعی میطلبه و هر کس باید در واقع یک گوشه کار رو به معنای واقعی کلمه بگیره تا بتونیم در واقع براش یک راه حلی پیدا کنیم. چرا اروپا که ادعای حقوق بشر داره، سیاستش با مورالیته یا با اخلاقیه کیه، به بحث اقتصادی که میرسه فقط به منافع فکر میکنه؟
و آنچه که در فضای اجتماعی ایران داره الان بر سر زنها میاد و همه میدونن کیس مهسا امینی رو، این جنایت رو همه شناختن در دنیا، داره هر روزه انگار تا مرحله تکرار پیش میره. چرا چشمهاشون رو بستند و چرا سکوت کردند؟ بنابراین من فکر میکنم این اعلام جنگ رو باید واقعا جدی گرفت. ممنونم. فروغ کنانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت. ممنون از همراهیتون. این بخش رو با تصاویری زنده از بیرون دادگاه دونالد ترامپ در نیویورک به پایان میبریم، جایی که ساعتی پیش مردی خودش رو در بیرون این دادگاه به آتش کشید.